أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم اللهم صل صل على على محمد محمد وآل محمد وعجل السلام فرجه. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان. ممنون شما خوب هستین؟ من هم خوب هستم، متشکرم. عصر همه شما دوستان و عزیزان بخیر. عصر شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی و جسم سالمی داشته باشید. انشاءالله شما هم وقت خوبی و زندگی آرامی و جسم سالم داشته باشید آقا. و همیشه موفق و مؤید باشید. انشاءالله پیروز و تندرست باشید انشاءالله. انشاءالله شما همچنین آقا. سلامت باشید، زنده باشید، همیشه سربلند و پیروز باشید انشاءالله. خیلی سلامت باشید. امیدوار هستم دوستان همه شما سر حال هستید و خوب هستید انشاءالله. جسم سالمی و زندگی پربرکتی و پر امنی انشاءالله داشته باشید. و از خداوند دعاگو هستم انشاءالله به همه آرزوها و خواسته هایتان برسید. و دوستان ما کم کم بلکه داخل ماه مبارک رمضان میشویم کم کم. امروز 28 ماه شعبان است. بله نزدیک یعنی وارد ماه مبارک رمضان میشیم. دعاگو هستم انشاءالله که خداوند همه دعاها و نیایشها و خواسته هایتان را برآورده بسازد انشاءالله. و امیدوار هستم که همه شما دوستان نماز، روزه، همه چیزهایی که در مثلا هست بخوانید و خدا انشاءالله قبول کند. و از دوستان خواهش دارم که بنده را هرگز در دعاهایتان اصلا فراموش نکنید. انشاءالله. بله در همه دعا وقتی شما نماز بخوانید دعا کنید، همه دعاهایتان بنده را فراموش نکنید. به یاد برای من دعا کنید و من هم انشاءالله همه در همه نمازها و دعاها برای شما دعاگو هستم. بله آقا. خیلی ممنون. بله سلامت باشید. بفرمایید حضرت انا فاطمه رضوی کرم الله وجهک. سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا. بله من خوب هستم، شما خوب هستی؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستن. شما لطفا چیزی بیان کنید که دوستان میخواهند شما را گوش کنند. آقا من با شما صحبت میکنم، میخواهم. میخوای با من صحبت کنی؟ بله آقا. ببخشید. خب سلام، خوب هستی شما؟ سلام آقا. بله خوبم، ممنون. شما خوب هستی آقا؟ خوب ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. مادر شما چه هر روز مادر شما چه میپزد؟ برای شما چه میپزد؟ مادرم برای من چه میپزد؟ مادر شما برای شما چه میپزد؟ بله دوستان شما متوجه درس باشید. نکته هایی که ما در درس میخوانید اون را مرور کنید. بگید مادرم برای من غذاهای گوناگون مانند بریانی، قورمه، بله بله آقا. قورمه، پیتزا، مکرونی میپسند. مادر من، شما فرمود مادر شما چه میپسند؟ مادرم برای من غذاهای گوناگون مانند شلجم گوشت، اوراد گوشت، بله بله آقا. بریانی، قورمه میپسند. بله شما چه لباس هایی دوست دارید؟ من چه لباس هایی؟ بگید لباس های گوناگون دوست دارم. ماننده من لباس های گوناگون ماننده
بگید لانگ اسکرٹ، شلوار لی، شلوار لی، شلوار لی یعنی دوستان پینٹ And نہ شلوار شلوار لی یعنی جینس، بله جینس شلوار لی، بله لانگ اسکرٹ و ساری دوست دارم. بله ساری دوست نداری شما؟ ساری یعنی ساری. بله بفرمایید، شما بفرمایید. چه شد انا فاطمه؟ دوباره شما هم مثل من سوال کنید. بله آقا بله. شما چه لباس هایی دوست دارید؟ مثلا من بگید من لباس های گوناگون مانند شلوار لی، شلوار ساده، بله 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 دوست دارم، دوست دارم. شما آقا شما لباس های چه دوست داری؟ نه چه لباس هایی دوست دارید، کس طرح کے، بله چگونه لباس هایی دوست دارید، کس طرح کے کپڑے پسند ہیں، چگونه لباس هایی دوست دارید. شلوار سادے سے بولتے سمپل پینٹ، سادے یعنی سمپل، شلوار لی یعنی جینس. بله متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. بله آقا. بله شما چگونه انسان هایی را دوست دارید؟ چگونه انسان هایی را دوست دارید؟ بگید من انسان های خوبی و خوش بله خوش اخلاق دوست دارم. بله من انسان های من انسان های مثل شما دوست دارم. من انسان خوبی نیستم. چرا آقا شما انسان خوبی است. شما هستید، شما بزرگواری میفرمایید، شما بزرگواری میفرمایید. من اینطوری من خوب نیستم، نگاه شما خیلی خوبه. نه آقا. بله خب شما بفرمایید آشپز کجا غذا میپزد؟ آشپزها در آشپزخانه غذا میپزد. چند تا آشپز در آشپزخانه غذا میپزند؟ دو تا آشپزخانه. دو تا آشپز ها. اس درس کا پہلے کس کا نقطہ بھول گئی؟ بله دو تا آشپز ها، عدد کے ساتھ معدود جمع نہیں آتا. دو تا آشپز، دو آشپز در آشپزخانه غذا میپزند. دوستان فراموش نہ کنید، عدد اگر کسی چیز کا بیان کر دیا ہے تو پھر اس کو جمع نہیں لا سکتے. آشپز بله. شما بفرمایید چند نفر در خانه شما زندگی میکنند؟ اکنون 3 نفر 6 نفر شش نفر در در خانه خانه من زندگی میکنند. زندگی بله میکنند. بله آقا. شما بفرمایید چند نفر در خانه شما زندگی میکنند؟ در آنجا چند نفر یعنی در آنجا چند نفر زندگی میکنند آقا؟ اینجا الان که رفتن همه اینجا 26 نفر حدود 26 نفر زندگی میکنند. یعنی الان آقا؟ الان من تنها هستم، اینجا تنها زندگی میکنم. بله شما بفرمایید در کلاس شما چند تا دانشجو درس میخوانند؟ در کلاس ما الان 14 دانشجو درس میخوانند. الان نه یعنی کلا بیش از 20 نفر. بله در این کلاس بیش از 20 نفر دانشجو درس میخوانند ولی الان غایب هستند، نمیدونن چرا غایب هستند. خدا خیرشون بده و انشالله خدا توفیقشون زیاد کند. بله خوب عرشی زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله آنها خوبند. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوب هستن. شما لطفاً چیزی بیان کنید. بله آقا من چند جمله بیان میکنم. سلام دوستان و عزیزان. سلام آقا. سلام. معلم از شاگردانش پرسید راست بگویید شما بعد از مدرسه چه کار میکنید؟ شاگرد اول گفت آقا من هر روز بعد از مدرسه به خانه میروم. اول غذا میخورم و بعد از آن 1 ساعت میخوابم.
بعد از بیدار شدن پیش رفیق میروم. آقا من دروغ نمیگویم. از او 2 سیگار میخرم و میکشم. سپس به خانه برمیگردم. شاگرد دوم گفت شاگرد دوم گفت آقا راست هم میگویم. بعد از بیدار شدن از رفیق گتخه میخرم و میخورم. بله گفتم میخرن. بله بله. شاگرد سوم گفت من هم بعد از آمدن از مدرسه بلا فاصله خانه رفیق میروم تا نسوار بخورم. نسوار. شاگرد چهارم بله نسوار. بله آقا. شاگرد چهارم با اعتماد به نفس گفت من بعد از مدرسه اول دوش میگیرم و غذا میخورم و تکالیفم را انجام میدهم. سپس نماز عشا میخوانم و به دنبال رزق و روزی حلال میروم. رزق و معلم روزی حلال. آفرین رزق پسرم. و روزی حلال. رزق و روزی حلال. بله آقا میروم. بله. معلم آفرین پسرم آفرین. این نشانه فرزندان خوب خانواده است. معلم فرزندان گفت خوب. پسرم بله اسم شما چیست؟ بله فرزندان خوب خانواده است. بله بفرمایید. معلم گفت پسرم اسم شما چیست؟ شاگرد آقا من رفیق هستم. بله تمام شد آقا. تمام شد. خیلی خوب. کائنات سلام، شما خوب بله آقا. هستی؟ سلام آقا، بله من خوب هستم، ممنون. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان با شما صحبت میکنم. ما الان چی کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و درس مینویسم. خب شما به چیزی بیان کنی؟ بله آقا من معرفی میکنم. بفرمایید. سلام آقا، سلام دوستان. اسم من کائنات حسین است. من دانشجو هستم. من اهل هند هستم و در لکنو زندگی می کنم. اسم پدرم مشتاق حسین است. ایشون کارمند است. اسم مادرم رقیه بانو است. ایشون خانه‌دار است. من یک من یک دونه برادر و 5 خواهر دارم. اسم برادرم غازی حسین است. ایشون دانشجو است. اسم خواهرم ارشی حسین، نوری حسین، رازیا حسین، روبینا حسین و نیها حسین است. ایشون خانه‌دار و دانشجو هستند. هستم. برادرم کوچکترین فرد خانواده است. من در حوزه علمیه امام حسن عسکری علیه السلام زبان فارسی میخوانم. من زبان فارسی را خیلی دوست دارم. اسم استادم حسین حیدر نفتی است. استادم آدم خیلی خوبی و خوشگل و خوشبو است. من بریانی و بستنی خیلی دوست دارم. من 2 خودکار و 5 کتاب دارم. من 3 جفت تخت دارم. من لباس سفید، مشکی و صورتی خیلی دوست دارم. من 3 روسری و 1 مانتو دارم. اسم دوستم انا فاطمه و خوشبو زهرا است. ایشون خانم خیلی خوبی و مهربون است. بله. من 3 شنبه دعای قمل میخوانم و هر روز نماز میخوانم. من 1 شنبه بازار میروم. من 1 شنبه بازار روم. من هر روز با دوستم مدرسه میروم. من جمعه پیراهن سفید میپوشم، نماز میخوانم و بعد از نماز خواندن من دعای احد میخوانم. دیروز من تکلیف می نویسم، امروز من درس می نویسم و فردا انشاءالله من نامه می نویسم. من فصل زمستان را خیلی دوست دارم. اه، خواهر بزرگم چاک است و برادرم کوچک لاغر است. تمام شد آقا. برادر کوچیکم لاغر است. برادرم بله. کوچکم فاطمه لاغر. جعفری، فاطمه جعفری سلام، شما خوب هستید؟ فاطمه سلام، بله آقا جعفری خوبم. سلام، شما خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟
بله آقا خوبم الحمدلله شما خوبید؟ خوبم متشکرم. شما امروز چه بیان میکنی؟ آقا امروز برنامه چی؟ روز بیان بله بفرمایید بیان بله کنید کنم. زود. بله آقا برنامه دوبارہ سے جوائن کیجیے. آپ کی آواز لیٹ آ برنامه رہی ہے. آواز لیٹ آ رہی ہے. دوبارہ سے جوائن کیجیے تاکہ صحیح آئے. نیٹ ورک خراب ہے. مشکل انٹرنیٹی داری شما دوباره واصل کنید. بله دوستان صدای من میرسد به همه شما دوستان و عزیزان؟ بله آقا. بله آقا. بله زینب دار سلام. شما خوب هستی؟ زینب بله بله سلام خوبم ممنون شما من خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله الحمدلله آنها خوب هستن خانواده شما چطور؟ بله خوب هستن. شما امروز چه کار میکنی؟ من درس میخونم شما چه کار میکنید؟ صدای شما خیلی ضعیفه. خدا درس خیرتون. میخوانم سلامت باشید. بفرمایید فاطمه جعفری. بله آقا بیان بله میکنم. بیان کنید. به نام خداوند متعال شروع میکنم. سلام آقا. سلام عزیزان و دوستان. اسم من فاطمه است. من اهل پاکستان هستم و الان در آقا صدای من میرسد یا بله نه؟ بله میرسد میرسد. بله آقا. و در الان در پنجاب زندگی میکنم. من هر روز ساعت 10 شب میخوابم و ساعت 3:30 بیدار میشوم. سپس برای نماز تهجد آماده میکنم آماده و بعد میشوم. از بله. و قبل از نماز وضو میگیرم و مسواک میزنم و بعد از نماز تهجد استغفار میگویم. هنگامی که روحانی برای نماز فجر اذان میگویند من تنها نماز میخوانم و بعد از نماز بعضی وقتها قرآن میخوانم و بعضی وقتها دعا و مناجات میخوانم و علاوه بر از آن دعای کمیل و دعای عهد میخوانم و ساعتی و بعضی وقتها روی تخت دوباره میخوابم. بعد از خواندن نماز و قرآن اتاقم را تمیز میکنم و ساعت 6 صبح برای مادرم چای آماده میکنم و ساعت 6:30 صبح استراحت میکنم و و سپس ساعت 8 صبح به مادرم صبحانه می آورم و من و خانواده‌ام با هم میخورم. میخوریم. منو با خانواده‌ام با هم بله میخوریم. میخورم. من و خانواده‌ام با هم می‌خوریم و ساعت 8 صبح من خانه دایی میروم و به همین سبب خانه آنها میروم و من روم چون دختر دایم خیاط است. من از آن دختن لباس یاد میگیرم و ساعت 8 صبح تا ساعت 12 ظهر از آنجا میمانم و در آنجا میمانم. در آنجا میمانم. می بله آقا. و ساعت 8 صبح تا ساعت 12 ظهر از آن در آنجا میمانم. وقتی بله ساعت 12 ظهر به خانه برمیگردم من دست و صورتم در دستشوی میشویم و مادرم برای من نهار می آورم و من میخورم. بعد از خوردن مادرم بله برای بله من آقا. میآورد. بله بله آقا. و مادرم برای من نهار می آورد و من می خورم و بعد از خوردن نهار من نماز ظهر انجام می دهم و بعد از ساعت 1 ظهر من و دوستم تسنیه با هم کتاب الغیب مطالعه می کنم و سپس ساعت دو اگر ظہر کے 2 بجے کو کیا بولیں گے؟ ساعت 2 بعد الظهر. بله. سپس ساعت 2 بعد از ظهر در کلاس معرفت امام زمانه میرسم و بعد امام از آن زمان دوستانم بله آقا. بفرمایید. بفرمایید زود. بله آقا.
بفرمایید. بله آقا. و بعد بله آقا و بعد از آن دوستانم هند دوستان در هند نه، دوستان اهل هند. بله آقا. و بعد از آن دوستان اهل هند زبان فارسی مباحثه می کنم و الان یعنی که ساعت 4 بعد از نماز ظهر از اینجا کلاس فارسی می آیم و در تلفن همراه اینجا می آورم. سپس گرفتن این کلاس به صورت مجازی را کار می روی در یعنی به صورت مجازی را کار می کنم و بعد از نماز مغرب این منتظر آقا یہ تو منتظر می کنم، انتظار کرتی میمانم یا منتظر کلاس میمانم. منتظر اذان میمانم و ساعت 10 شب دوباره میخوابم. بله آقا متشکرم. دوستان اینجا دقت میکنید، همه شما دوستان اینجا دقت میکنید، متوجه شدید دوستان این تمرین متوجه شدید؟ عرفی زهرا، علیشا، ترانه، فاطمه، کائنات، خوشبو، آفرین نقوی، اطرت، فاطمه نقوی اینجا درس متوجه شدید؟ خب علینا خاتون نگاه میکنید، مانند مثال بفرمایید آشپزخانه سے آشپز غذا. بله اینجا دقت میکنید، یعنی در آن آشپزخانه سے آشپز غذا میپزند، در آن آشپزخانه سے آشپز غذا میپزند. شما بفرمایید آنجا 20 نجار کار. آنجا 20 نجار کار میکنند. بله آنجا 20 نجار کار میکنند. خانم اطرت نقوی بله بفرمایید اینجا دانشجو اینجا 86 در اینجا اینجا 86 86 دانشجو دانشجو درس در میخوانند. اینجا 86 دانشجو درس میخوانند. خوشبو زهرا آنجا دو خیاط لباس. آنجا دو خیاط لباس میدوزند. بله آنجا دو خیاط لباس میدوزند. آنجا دو خیاط لباس میدوزند. متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. اقرا فاطمه، اقرا فاطمه چه شدی؟ بفرمایید اقرا فاطمه. آن دانشگاه استاد درس. علی شاختر شما بفرمایید آن دانشگاه 43 استاد درس. آن دانشگاه 43 استاد درس. در آن دانشگاه یہاں پہ در آنا پڑے گا. در آن دانشگاه 43 استاد درس میدهند. بله در آن دانشگاه 43 استاد درس میدهند. در آن دانشگاه 43 استاد درس میدهند. متوجه شدی؟ بله آقا. آفرین نقوی شما بفرمایید هر 4 تا. جی آقا. بله فارسی حرف بزنید. جی بله آقا. بله آقا. در آنجا 20 نجار کار میکنند. در اینجا 86 دانشجو درس میخوانند. در آنجا دو خیاط لباس می دوزد. دوزن جمع ہے نا دو. دوزن. بله آقا بله ببخشید. در آنجا دو خیاط لباس می دوزند. در آن دانشگاه 43 استاد درس می دهند. بله 43 استاد درس می دهند. متوجه شدی دوستان این تمرین؟ بله راحت بود، این خیلی راحت بود. بله بله در آن آشپزخانه سے آشپز غذا میخورند. آنجا 20 نجار کار میکنند. اینجا 86 دانشجو درس میخوانند. آنجا دو خیاط لباس میدوزند. در آن دانشگاه 43 استاد درس میدهند. متوجه شدید شما دوستان یا نه؟ بله آقا. بله خب آقا کسی میخواهد که به شما حرف بزند. چه کسی خواهرزادیم. سلام آقا. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ الحمدلله. شما خوب هستید؟ منم خوبم ممنون. اسم شما چیست؟ اسم من حسن عباس است. من طالب علم هستم در تنظیم المکاتب لکنو. بله طالبه هستی؟ چند ساله ای بله درس میخوانی؟ در تنظیم المکاتب لکنو میخوانم. چند سال شده اونجا درس میخوانی؟
4 سال شده بله در کدوم کلاس هستی؟ چه میخوانی؟ درجه رابعه هستیم انشالله بعد از 1 سال انشالله به نجف میروم نجف میخوایی بروی؟ انشالله. چرا نمیخوایی؟ چرا نمیخوایی قم بروی؟ چه داری در نجف چه داری؟ اونجا که آقا من مدرسه میخواهم که انشالله من به تنظیم المکاتب اینقدر فارسی آموزیدم که گفتگو میتوانم بکنم، مگر عربی من خیلی نه کمزور شما است، خیلی نه ناتوان. ضعیف، یعنی در عربی اگر ضعیف هستی فقط یعنی شما یعنی اطلاع ندارید، شما اطلاع ندارید. در قم هم فارسی داره هم عربی داره. اگر شما میخوای فارسی بخوانید یه مدرسه جداست، میخوای فقط عربی در عربی بخوانید یه مدرسه دیگر داره. شما آقا من کلاس 12 نکردم در اسکول و برای رفتن ایران این شرط است که باید 12 کلاس کرده باشی. نه بله، یعنی شما باید لیسانس گرفته باشید. بله انٹر ہونا چاہیے. بله جی من نکردم، برای همین در نجف انشاءالله از باز دانشگاه باز بگیرید، اوپن سے لے لیجئے، پرائیویٹ کر لیجئے، پرائیویٹ کر لیجئے. ہوتا ہے نا پرائیویٹ. نجف آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں نجف عربی پڑھنے کی وجہ سے، تو آپ نجف میں کہیں عربی نہیں سکھاتے آپ کو. رہتے رہتے جیسے سعودی وغیرہ میں لوگ جاب کرتے کرتے عربی سیکھ جاتے ہیں، ایسے سیکھنی پڑے گی. اور ایسے تو 8-8 10 سال سے لڑکے پڑھے ہیں ان سے عربی نہیں آئی. رہی بات یہ کہ بہت کو جانکاری نہیں ہے. جانکاری یہ وہی سوچتے ایران جائیں گے تو صرف فارسی میں پڑھائیں گے. نہیں، وہاں پہ کارشناسی عربی میں بھی ہے، کارشناسی فارسی میں بھی ہے. وہاں کو آقا مگر ہر ملک ہر وطن ہر جا بروی اون زبان خود را اہمیت میدهد به دیگر زبان. اینطوری نہیں. قم میں اب عربی میں پڑھنے والے کتنے ہیں، اور وہاں پہ یہ نہیں ہے کہ عربی میں جو کارشناسی ہو رہی ہے اس میں ایرانی پڑھا رہے ہیں، عرب ہے، کوئی عراقی ہے، کوئی لبنانی ہے. آقا من درس شما خراب نمی کنم نه؟ نه اشکالی ندارد. اگر خراب می شود معذرت می خواهم. قم کے اندر اگر آپ کارشناسی میں جانا چاہتے ہیں فارسی میں، تو فارسی ایرانی استاد ہوں گے. عربی اس میں جانا چاہتے ہیں کارشناسی کرنے تو اس میں سیریا کے عراقی لبنانی ٹیچر استاد ہوتے ہیں. اور وہاں عربی میں، اور ایران میں یہ ہے کہ کیونکہ عربی میں سب کچھ مدرسہ ہے تو عربی باقاعدہ آپ کو سکھائیں گے. نجف میں جائیں گے وہاں کوئی مدرسہ تو ہے نہیں، وہاں آپ کے اوپر ہے. 8-8 10 12 سال سے لڑکے وہاں ہیں جن سے عربی تک نہیں آئی. کیوں؟ کیونکہ کوئی مدرسہ تھوڑی ہے وہاں. نہیں، محنت کرنے والے کے اوپر ہوتا ہے، چاہے وہ نجف میں بھی محنت کر سکتا ہے اور ایران میں بھی محنت کر سکتا ہے. ایران دیکھیے، میں نے پہلے اپنے دوستوں سے بھی کہتا تھا، ہر ایک سے کہتا ہوں کہ انڈین اور پاکستانی کتنا بھی ہم کہہ لیں پڑھنے والے ہوتے ہیں لیکن ڈنڈے کے یار ہوتے ہیں. جب تک ان کے سر پہ ڈنڈا سوار نہ ہو یاشی میں پڑ جاتے ہیں. چاہے جتنا آپ پکا ارادہ لے کے چلے گئے، جب وہاں دیکھیں گے کہ انڈین ہی لوگ 8-8 10 مہینے 1 سال 2 سال سے ایسے ہیں جنہوں نے کتاب اٹھا کے بھی نہیں دیکھی، تو آہستہ آہستہ رہ کے ایسے ہی ہو جائیں گے آپ. مثلاً کتنا اپنے آپ کو بچائیں گے مثلاً. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور ایران میں مثلا آپ کتنے بھی ناکارہ ہوں یا میں کتنا بھی ناکارہ ہوں، جب وہاں جاؤں گا، جب میں پتا ہے میں مدرسے کے تحت ہوں، تو مدرسے میں جب طے ہے کہ اتنے بجے کلاس ہونی ہے، اتنے بجے ختم ہونی ہے، یہ کتابیں پڑھنی پڑے گی مجبوراً. اور انڈین پاکستانیوں کا یہی ہے، جب تک ڈنڈا سر پہ سوار نہ ہو کچھ کرتے نہیں ہیں. ایران کا ویزا آسانی سے ملتا ہے یا نجف کا؟ نجف تو آپ زیارتوں پہ جا کے رک جائیے، وہاں پہ کوئی اسٹوڈنٹ ویزا کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. وہاں تو ایسے جا کے رہتے ہیں. وہاں کوئی مدرسہ تھوڑی ہے کہ آپ کو مدرسہ ہے اس میں ایڈمیشن ہوا ہے. مدرسہ نہیں ہے آپ نہ ایسے آزاد رہتے ہیں وہ اکثر. آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ مجھے حقیقی علم دین حاصل کرنا ہے. جی مجھے حقیقی انشاءاللہ علم دین حاصل کرنا ہے. تو ایران میں کون سا نقلی مجازی پڑھایا جاتا ہے علم دین؟ نہیں وہی میں آپ ہی سے اس لیے مشورہ لے رہا ہوں کہ سب سے بہتر جگہ کون سا علم حاصل کیا جائے. اگر میرا اپنا سدا بھائی ہوتا تو میں کبھی نجف نہ دوں اپنے سبوں کو کسی کو بھی. آپ بھی ایرانی سے ہوئے کیا؟ متوجه شدید دوستان، همه شما دوستان عزیزان؟ خب دوستان متوجه شدید همه شما این دوستان؟ نگاه کنید. بله اینجا بودیم. لطفاً توجه کنید دوستان، لطفاً بگوییم نگوییم. میں نے بتایا تھا عدد کے ساتھ معدود ہمیشہ مفرد آتا ہے، جمع نہیں آ سکتا. عدد کے ساتھ معدود
متوجه شدید دوستان؟ میاد عدد معدود همیشه مفرد میآید، نمیشه جمع بسته بشود. بله، من 3 پیراهن ها دارم غلط است، من 3 پیراهن دارم درسته. متوجه شدید؟ بله بله او آقا. 12 نان میخواهد درسته، او 12 نان ها میخواهد غلط است، 12 نان ها غلط غلط است. است. لطفاً بخوانید، لطفاً. آخرین نقوی 1 بفرمایید. بله آقا. ما هر روز 4 ساعت به کلاس می رویم و درس می خوانیم. میں ہر روز 4 بجے ہم ہر روز 4 بجے کلاس میں جاتے ہیں اور درس پڑھتے ہیں. بله شما بفرمایید خانم علینا عابدی، شماره 2 بفرمایید لطفاً. بله آقا. بله آن نجارها هر روز 28 صندلی و 7 میز سازد. وہ کارپینٹر میسازد کجاست؟ میسازد. میسازند. بله آن نجارها. وہ کارپینٹر ہر روز 28 یعنی 28 کرسیاں اور 7 میز یعنی ٹیبل بناتے ہیں. بله وہ کارپینٹر وہ بڑھئی روزانہ 28 کرسیاں 7 میز بناتے ہیں. علیشہ اختر بفرمائیں شماره 3. بله آقای حسینی دکتر قلب است. او هر روز 22 کم بیمار کنید. کم آقای حسینی دکتر قلب است. بفرمایید یعنی آقای حسینی دکتر قلب است. آقا حسین دل کے ڈاکٹر ہیں. حسین نہیں حسینی. آغا حسینی یعنی آغا حسینی کارڈیولوجسٹ ہیں. آغا حسینی کارڈیولوجسٹ ہیں. بله او هر روز 22 بیمار را معاینه می کند. وہ ہر دن 22 بیماروں کا چیک کرتے ہیں. وہ روزانہ 22 بیماروں کا چیک اپ کرتے ہیں. انا فاطمہ رضوی بفرمائیں شماره 4. بله آقا. بله آقا. میوه فروش 3 کیلو موز و 2 کیلو سیب برای من میکشد. یعنی فل میکشد. یعنی فل بله جی سلام علیکم. بفرمایید انا فاطمه میوه فروش 3 کیلو موز و 2 کیلو سیب برای من میکشد. یعنی پھل بیچنے والا میرے لیے 3 کلو کیلے 2 کلو سیب تولتا ہے. بله دیکھیے کیلے تولتا ہے. آپ سوچیں گے کیلے تو درجن سے بکتے ہیں آپ کے ہاں. ہمارے ہاں درجن سے بکتے ہیں، ایران میں کلو سے بکتے ہیں کیلے. بله انڈے بھی وہاں کلو سے بکتے ہیں. بله میوه فروش 3 کلو موز و 2 کلو سیب برای من میکشد. پھل بیچنے والا 3 کلو کیلے اور 2 کلو سیب میرے لیے تولتا ہے. بله میری اب بفرمایید ارشی زہرا 5. بسم الله الرحمن الرحیم. طول این خانه 19 متر و عرض آن 10 متر است. 10 متر اس گھر کی لمبائی 19 میٹر اور اس کی چوڑائی 10 میٹر ہے. لطفاً تصحیح کنید. خانم اطرت نقوی غلط ہے، تصحیح کنید. بله آقا. پدر بزرگم 14 نو دارد. چه دارد؟ 90 دارد. بله 90. کیا آپ نے 9 پڑھ دیا؟ 90. میرے دادا 14 پوتا پوتی رکھتا ہے. 4 90 دارد. بله خب فاطمه جعفری شماره 2. طول این خیابان 17 کیلومتر است. بله کیلومتر ها غلط. دیکھیے 17 4-5 لوگ لیفٹ ہو گئے. کون لیفٹ ہوا؟ غلط. کتنی غلط بات ہے. بله بفرمایید اقرا فاطمه شماره 3 میخوانی. کائنات. بله آقا. شاگردان ہر روز 10 جملے در دفتر می نویسند. بله 10 جملے عدد کے ساتھ مت. بله اسٹوڈنٹس روزانہ 10 جملے کاپی میں لکھتے ہیں. بله خوشبو زہرا بفرمایید. خوشبو زہرا. بله آقا. این میوه فروش 3 جعبه سیب را وزن می کند. 3 جعبه سیب.
ہاں ہٹ جائے گا یا رہے گا بھلے بله اضافت آقا کا اضافت کی وجہ سے این سجا میوه فروش سجابه سیب را وزن میکند یعنی وزن یہ میں پھل بیچنے والا 3 ڈبے سیب کا وزن کرتا ہے بھلے سیب کی 3 پیٹی تولتا ہے تھوڑا سا کلثوم خانم کلثوم شمار یہ 5 بھی فانی لطفاً کلثوم زہرا کلثوم جی آقا السلام بھلے علیکم. آقا وعلیکم السلام بفرمائیں شمار یہ 5 لطفاً شما بخوانید بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستم ہر روز ظہر سے ہر روز بشکاب ظہر دوستان ہر روز ظہر ہر روز ظہر سے بشقاب سے بشکاب غذا غذا و دولیوان غذا و نوشابه دولیوان میخورد نوشابه میخورد. بھلے میری فرینڈ روزانہ دوپہر کو 3 پلیٹ کھانا اور اور 2 گلاس دو پانی گلاس کولڈ ڈرنک پیتی ہے پیتی ہے. بله خیلی دوستم خیلی پرخور است بله دوستم خیلی پرخور است یعنی کیا مطلب ہوا دوستم خیلی پرخور است یعنی آپ کی دوست بہت فوڈی ہے. بله دوستم خیلی پرخور است یعنی میری فرینڈ بہت کھدو ہے بہت کھانے والی ہے سه بشقاب غذا و 2 لیوان نوشابه میخورد چه کسی از شما این کار را میکند آپ میں سے کون کون کرتا ہے یہ کام 3 پلیٹ کھانا اب تو کوئی بھی نہیں کہے گا بھلے فرمائیں ہمیشه پس از عدد معدود مفرد می آید و بله در کلاس ما 12 طالبه درس میخوانند لطفاً دوستان توجه کنید نشانه های ریاضی فراموش که نکردید دوستان بله آقا بله. نشانه های ریاضی این نشانه چیه مساوی جمع منها ضرب تقسیم بھلے می نویسیم لکھتے ایسے ہیں لیکن پڑھتے کیسے ہیں دو مساوی اسبا دو مساوی ازبا دو سے بے اضافی 4 مساوی اسبا یا بے علاوہ یہ کہہ سکتے ہیں یا بے اضافی یہ سے بے علاوہ 4 یا سے بے اضافی 4 مساوی اسبا مساوی اس کی جگہ میشے بھی کہہ سکتے ہیں میشے معمولاً در زمان گفتار معمولاً اکثر بول چال میں بجائے واجہ مساویت ورڈ کی جگہ پر از واجہ گفتاری بول چال والا ورڈ میشے استفادے میں کنی میشے ورڈ کا یوز کرتے ہیں یعنی سے بے علاوہ 4 میشے ہاف سے بے اضافی 4 میشے ہاف 2 در 5 میشے 10 بله 8 منهای 2 مساوی اسبا 2 ضرب در 5 مساوی اسبا ده پورا پڑھیے 2 ضرب در 5 مساوی اسبا ده مساوی ازبا دوازده تقسیم بر 3 مساوی ازبا مساوی اسبا 4 گوش کنید و تکرار کنید سنیے اور ریپیٹ کیجئے علینا خاتون نے فرمائی سنیے آپ سب لوگ علینا پڑھیں گی اور بات ریپیٹ کیجئے بھلے یہاں مت دیکھیے یہاں دیکھیں اسے دیکھ کے پڑھیے خالی بھلے حشر بے اضافی 2 بے اضافی 2 مساوی اسبا دے بھلے علیشہ اختر 5 دے منہائی دے مساوی ازبا 5 انا فاطمے بله آقا سه ضرب در 4 مساوی است با 12. عرشی زہرا بھلے آقا 8 تقسیم بر 4 مساویات با 2 لطفاً بخوانید اطرت فاطمه خانم 80 اضافی بے اضافی 19 مساوی است با 99 فاطمه بله آقا. جعفری بله آقا 39 منهای 15 مساوی است با 24. اقرا بله فاطمه مشکل انٹرنیٹ ادھر ہے کائنات بله آقا
چہل تقسیم بر 8 مساوی است بله با 5. چهل تقسیم بر 8 مساوی است با 5. خوشبو زهرا، خوشبو زهرا بفرمایید. بله آقا. بله چه شد خوشبو؟ نه آقا. 5 بله دیکھ کے بول رہی ہیں. 5 ضرب در 4، ہر بار مساوی 5 است ضرب وہی. در 4، 5 ضرب در 4 مساوی 5 است ضرب 20. در 4 مساوی است با 20. علینا خاتون. بله آقا. 56 به اضافه 70 مساوی است با 70 70 کہاں ہے یہاں؟ آقا ببخشید 18 مساوی است 18 با کہاں ہے؟ 18 نہیں ہے یہاں، 17 ہے. 17 مساوی است با بله 56 به اضافه 17 مساوی است با 73. 73. علیشا اختر. بله آقا. 100 منهای 75 مساوی است با 25. انا فاطمه رضوی. بله آقا. 72 تقسیم بر 9 مساوی است با 8. عرشی زهرا. بله آقا. 25 ضرب در 3 مساوی است با 75. بله نشانه ریاضی دقت کنی دوستان، درسات و ممیز می نویسیم، لکھتے ایسے ہیں ہم 25%، لیکن پڑھتے کہتے ہیں 25 درصد، 25 درصد. بھلے یہ 25 درصد ہے ریٹ، یہ 50% ہے، یہ بھلے 95%. بله خوب 100 درصد چند بله چند درصد درصد نمره گرفتی در امتحان؟ من در امتحان 100 درصد نمره گرفتم. خانم اطراد نگاه کنید، ممیز، این چه ممیز؟ 9 ممیز 75 صدم، یا 9 ممیز 9 75 صدم، 9 واو لگا دیتے ہیں، 9 وا یا 9 ممیز، یا تو 9 ممیز یا 9 و 75 صدم. اگر 2 ڈیجٹ ہیں ادھر والے تو 100 میں سے صدم، اور ایک سنگل ہے تو ادھر کا تو دہم. 4.5 یا 4 ممیز 5 دہم. لطفاً بله آقا. بخوانید خانم اطرت نقوی. بسم الله الرحمن الرحیم. 98 98 درصد درصد مردم ایران، مردم ایران مسلمان مسلمان هستند. هستند. 98% 98% ایران کے لوگ مسلمان ہیں. ایران کے 98% لوگ مسلمان ہیں. بله آقا. فاطمہ جعفری سے، فاطمہ جعفری اور بھی لیفٹ ہو گئے لوگ. فاطمہ جعفری صدای شماره یہ سے زود بخوانی. بله آقا. 60 درصد 40 درصد دانشجوهای این دانشگاه 60 مجردند و نہیں، درصد صدای شما نمی آید. دوبارہ جوائن کر لیجئے دوبارہ. کائنات شما بفرمائیں شمارے یہ سے. 40 کہاں ہے؟ آپ کو گنتی بھی نہیں آتی. کہاں ہے 4 یہاں پہ؟ آقا 30% ہوگا. 60 ہیں. 60 ہے، 60 60 درصد دانشجوهای این دانشگاه کا مجردند و 40 درصد 40 آنها درصد متأهل. آنها 40 درصد درصد لگتا ہے تو صدے بولتے ہیں صدے. 40 درصد آنها متأهل هستند. بله بفرمایید. 40% دانش 60 اس یونیورسٹی کے 60% اسٹوڈنٹ کنوارے ہیں اور 40% ان میں سے میرڈ ہے اور کنوارے یہ ہیں، 40% شادی شدہ ہیں. 40% شادی شدہ ہیں. لیکن ہماری کلاس میں 95 درصد دانشجوهای این کلاس مجرد ہیں. بله آقا. بله و 5 درصد آنها متأهل هستند. بفرمایید فاطمه جعفری شماره 4. نمره املایی من 17 و 75 ممیز. صدم کہہ لیجئے، یا 17 ممیز 75 صدم، یا تو 17 بله آقا. 17 و ممیز. 75 صدم، یا بله 17 ممیز 75 صدم. و نمره دوستان
19 ممیز 25 19 ممیز 25 صدوماس. میرے املے کے نمبر 17.75 اور میری فرینڈ کے نمبر 19.25 ہیں. بھلے بلے آغا عدد ہائی سیرت بے خانی نیچے کے عدد کو پڑھئے. خوشبو زہرا بفرمائید. آقا میں پڑھی ہی نہیں ہے صحیح سے اسی لیے نہیں آ رہی. بفرمائید. اب جتنا میں نے سکھایا اتنا تو بول ہی سکتے ہیں, تو کوئی بھی سیکھ اتنی سی بات کوئی بھی سیکھ جائے گا. شست و ہفت ممیز 25 صدوم. شست و هفت ممیز امیه 25 صدوم. 25 صدم. علینا خاتون بلے آغا 9 ممیز 7 دہم. 7 دہم یا 9 7 دہم. بھلے علی شافتر 16 ممیز 5 5 دہم. سنگل ہے تو دہم میں سے 5 دہم. یا 16 و نیم 16 و نیم 16.5. بلے آغا. بھلے عرشی زہرا بھلے آقا. انا دوازدے و ممیز 75 دوازدے ممیز 75 صدوم. صدوم آقا. بھلے دوازدے ممیز 75 صدوم. خانوں میں اطرت نقوی 83 صدم. درصد 83 درصد. انا فاطم رضوی بله آقا. بفرمائید. بله 50 درصد. 50 درصد. فاطم جعفری 72 ممیز 72 25 ممیز 25 صدوم. کائنات بله آقا. 400 ممیز 5. چہار دے بله بله 4 ممیز 5. 5 دہم. سنگل ہے تو دہم میں سے, اور ورنہ ڈبل ہے تو صدم میں سے. یا 4 دو نیم 14.5 بھی بولتے ہیں نا. 4 دو نیم. خوشبو زہرا خوشبو زہرا بله آقا. 28 درصد. 28 درصد. 28 خاتون درصد. بلے آغا 11 ممیز 25 صدم. 25 صدوم. بھلے جنگل. دوستان جلدی سے اس کو پورا کرتے ہیں پہلے یہ والے لاسٹ پیج کو. بھلے یہ ہم نے کل پریکٹس کی تھی دوستان. ما واجہ یہ گوناگون جملے میں سازید. ما غذاها یہ گوناگون مانند برین نیمرو گوشت و ساندویچ می خوریم. بھلے بله بھلے آقا. علی شاہ اختر پہ فرمائیں کو لباس فروختن. بلے آغا. او لباس ہائیے گوناگون مانند پیراہن شلوار مانتو پالتو می فروشد. بله انا فاطمه رضوی در جنگل حیوان زندگی کردن. انا فاطمه کجا رفت؟ بفرمایید در جنگل حیوان زندگی کردن مانند مثال بفرمایید. گوناگون در جنگل کجا رفت؟ عرشی زهرا شما بفرمایید. بھلے آقا. در جنگل حیوان های گوناگون مانند آهو طاووس مانند آهو مانند طاووس آهو و طاووس طاووس زندگی میکنند. زندگی میکنند. خانم اطرت نقوی بلے آغا. در این باغ میوه‌های گوناگون مانند سیب، پرتقال، موز و پرتقال انار، وجود موز دارد. وجود دارد. بلے آغا. فاطمه جعفری مرد تاجر کشور مسافرت کردن. بله آقا. مرد تاجر کشور به کشور های گوناگون مانند ایران عراق لبنان مسافرت میکند. مانند ایران پاکستان لبنان مسافرت می کند. بله کائنات باگزین های صحیح کامل کنی. صحیح آپشن سے پورا کیجئے. دوست وزن دوستم 60 کیلومتر است یا کیلوگرام؟ کیلوگرام است. وزن بله وزن دوستم دوستم 60 کیلوگرام است. خوشبو زهرا ده منهای 2 مساوی است با 8 یا 10 تقسیم بر 2 مساوی است با 8؟ منهای دو. بله 10 منهای 2 مساوی است با 8. 10 میں سے 2 گھٹائے 8 بچے. بله شما بفرمایید علینا خاتون در جنگل حیوان یا حیوان ها. جنگل حیوانهای گوناگون زندگی میکنند. انا فاطمه رضوی سے بله سے به علاوه 4 یا 3 ضرب در 4 مساوی است با 12.
بلے آگا کامل کنید علاوہ بر آئے گا یا ضرب در آئے گا یہاں پہ؟ 1 منٹ اسکرین نہیں آ رہی. آقا من میخوانم. بفرمائیں. یہ ضرب در 4 مساوی است با 12. بلے 3 4 12 تبھی تو 12 ہوں گے. علیشہ اختر شما بفرمائیں. در کلاس ما 12 طلبها یا طلبه؟ طلب درس فارسی می خوانند. چرا طلبها نہیں 12 چونکہ عدد آ گیا ہے. بله آقا بله. الان خوب شد انا فاطمه؟ بلے آگا بلے. بفرمایید شماره 5 و شماره 6 طول آن اتاق 6 گرم است. میتر است. بله طول آن متر. اتاق طول 6 آن میتر و عرض اتاق آن 6 متر و عرض آن 4 میتر است. 4 متر است. بله ارشی زهرا پدرم 3 فرزندها فرزند یا فرزندان؟ آقا فرزند آئے گا نا، پدرم 3 بله فرزند. پدرم 3 فرزند پسر 3 و 2 فرزند فرزند دختر دو. دارد. مانند مثال جمله بسازید. ابھی بورڈ پہ جو کرایا تھا ہم نے دران آشپز خانے سے آشپز غذا می پسند. اطرت فاطمہ خانم بفرمائید آنجا 20 نجار کار. خانم اطرت. بله آقا سلام. وعلیکم. در آنجا 20 نجار کار میکند. فاطمه جعفری جو اینجا 76 دانشجو 86 سائر ہو رہی ہے. 76 دانشجو درس کائنات میخوانند. کائنات در آنجا 2 حیات لباس میدوزند. خوشبو زهرا. بلے آقا آن دانشگاہ در آن دانشگاه در آن دانشگاه 43 استاد درس میدهند. درس میدهند. دوستان بفرمایید. سکینہ. انا فاطمه ہاں بلے آگا. بفرمایید بفرمایید. جنگل زود بخوانید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتنا رو رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلے آگا جنگل. دختر در بله آقا دکتر. دخترها گریه میکنن خیلی. بله آقا خیلی زیاد گریه میکنن. همیشه دخترها گریه میکنن فقط. من کلاس میکنم. بله آقا. در بسم الله الرحمن الرحیم. جنگل در بیشتر کشورها جنگل وجود دارد. زیادہ تر ملکوں میں جنگل موجود ہے. اکثر ملکوں میں جنگل موجود ہوتا ہے. بله. در جنگل علاوه بر درختان کوچک و بزرگ، یعنی جنگل میں چھوٹے بڑے درختوں کے علاوہ. 1 منٹ آگا کال آگے سلو ہوگی. ارشی زہرا شما بھی فرمائیں. در جنگل علاوہ بر درختان کوچک. بلے انا فاطمہ بھی فرمائیں. بھلے آگا جنگل میں چھوٹے بڑے درختوں کے علاوہ. بھلے آگا جنگل میں چھوٹے بڑے درختوں کے علاوہ حیوان ہاں پرندے ہاں و حشر پرندے و حشرے حشرے و حشر ہاں یہ گوناگون زندگی میکند. مختلف جانور پرندے کیڑے مکوڑے زندگی گزارتے ہیں. بھلے جنگل میں چھوٹے بڑے درختوں کے علاوہ مختلف طرح کے بھن بھن پرکار کے جانور پرندے اور کیڑے مکوڑے رہتے ہیں. ایران ہم جنگل ہے بزرگ و زیبایی دارد. ایران بھی بڑے اور خوبصورت جنگل رکھتا ہے. طول جنگل ہے ایران 100 کلومیٹر است. یعنی جنگل ایران کے جنگلوں کی لمبائی ایران کے جنگلات کی لمبائی سینکڑوں کلومیٹر ہے. بیشتر این جنگل ها در شمال ایران قرار دارد. یعنی ایران کے ان میں سے اکثر جنگل ان میں سے اکثر جنگل جو ہے ایران کے نارتھ میں ہیں. در این جنگلات درختان بسیار بلند با ارتفاع حدود 20 متر وجود دارد. 20 متر وجود دارد. بله آقا. در این جنگل ها یعنی اس جنگلوں میں بہت اونچے اونچے درخت. ان جنگلوں میں بہت اونچے اونچے درخت تقریباً 20 میٹر کے موجود ہیں. 20 میٹر اونچائی کے ارتفاع کے اونچائی کے موجود ہیں. 20 میٹر موجود ہیں. وہ حیوان ہے یہ گوناگون مانندے مختلف
اور طرح مختلف طرح کے بھن بھن جانور پرکار کے جیسے جانور جیسے خرس، یوسفلنگ، بر، آہو، بادر، آہو، خوگ، ہدہد، طوطی، عقاب، دارکوب وغیرہ زندگی میں میکنند مانند جیسے وہ خرس حیوان ہے کہ یعنی مطلب نا طرح طرح کے حیوان جیسے بھالو، لیپرڈ، خرس، بھالو، یوسفلنگ، یوسفلنگ، لیپرڈ، یوسفلنگ یعنی چیتا، تلوا، چیتا، بابر، چیتا، بابو یعنی شیر، آہو، آہو یعنی ہرن، خوگ خوگ یعنی یعنی پگ، ہدہد یہ یعنی یہ ہد، اوہو یہ خوک، خوگ، ہد کہاں ہے ہدہد ہد دکھ وہ رہی ہے کسی کو؟ ہدہد، یہ رہی، پہلے یہ ہدہد یہ ہدہد ہے، یہ خرس ہاں ہے، آہو ہے، خوک ہے، لیپرڈ، خوگ یہ لیپرڈ اسے کہتے ہیں یوسفلنگ، چیتے کو نہیں یوسفلنگ اسے کہتے ہیں لیپرڈ کو. بولے آغا طوطی، طوطا، طوطی کو عقاب جا یعنی اجل، طوطی، طوطی اور عقاب و دارکوب دارکوب. یعنی جو لکڑی میں چھید کرتا ہے ہاں یہ جانور، رہا دیکھو پیڑ پہ الٹا لٹک جاتا ہے، کٹ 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 کرتا رہتا ہے بالکل اپنی لمبی سی چونچ سے. بھلے اسے بولتے ہیں کیا بولتے ہیں انگلش میں اس کو؟ روٹ کٹر ایسے کچھ بولتے ہیں، کیا بولتے ہیں؟ ووڈ یعنی لکڑی آغا اگر ہوگا تو ووڈ کٹر ہوگا، وہ روٹ نہیں. ہاں وہ وغیرہ نہیں، ووڈ زندگی کٹر بھائی. میکنند ہاں یعنی وغیرہ زندگی بھلے گزارتے ہیں، ان جنگلوں میں جو بہت اونچے اونچے درخت تقریباً 20 میٹر اونچائی کے موجود ہیں، اور طرح طرح کے حیوان جیسے بھالو، لیپرڈ، بھالو، ببر شیر، ہرن، پیگ، ہدہد، طوطا، ایگل اور وہی وڈ کٹر موجود ہیں، زندگی گزارتے ہیں. آزینجا زندگی شما گزارتے بخانی ہیں. درشی زہرا دقت کنی دوستان عرشی. بلے آقا. ببر ایرانی دومی نے ببر ببر بزرگ ایرانی ببر دومی بڑے ایرانی بزرگ جہانات. دومی میں نے نے بتایا ببر تھا اس دن بزرگ جہان ایرانی ببر شیر دنیا کا دوسرے نمبر کا دوسرے سب سے بڑا شیر ہے. سب سے شیر ہے. طول طول آن آن بادمش بادمش، طول آن بادمش، اس کی لمبائی حدود 6 میٹر پورا ترجمہ کیے، طول تقریباً آن 3 میٹر. بادمش یعنی طول آن بادمش یعنی اس کی پونچھ کی لمبائی طول پونچھ کے نہ اس بعد دمش اس کی پونچھ کے ساتھ، اس کی لمبائی پونچھ کے ساتھ اگر اسے ناپیں بھلے گے تو اس کی لمبائی حدود 6 میٹر تقریباً 3 میٹر لمبا. بتائیے 3 تقریباً میٹر 3 میٹر و 3 وزن آن میٹر بیشتر 3 از. میٹر لمبائی کا مطلب یہ ہے کہ 3 میٹر اگر اونچا کر دے تو کمرے کی اونچائی بنتی ہے. بھلے آقا. وہ وزن آن بیشتر بھلے و وزن آن 240 کلو بیشتر گرام از 240 کلو گرم است گرم. اور زیادہ اس تر کا وزن مطلب اس کا وزن وزن 240 گرام 240 کلو سے زیادہ ہوتا ہے. بتائیے ایک بھلے بھینس 2 بھی کنٹل ایک 40 بھینس کلو سے زیادہ. ایک بھینس بھی 150 کلو کی بڑی مشکل سے ملے گی آپ کو. گلے بھلے آقا آقا. اور یہ 240 کلو کا ہوتا ہے. بتائیے بہت موٹا ہے. بہت فرمائی تو قابل نقاب تلائی طلائی زیبا ترین نقاب جنگل ہے یہ ایران آج. گولڈن ایگل. مقابل تلائی یعنی گولڈن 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 ایگل ایگل ایران کے زیبا ترین سب سے ایران کے جنگل کی خوبصورت خوبصورت ترین ایران کے جنگلوں کا سب سے خوبصورت ایگل ہے. سب سے گولڈن خوبصورت ایگل بھلے زیبا ترین عقاب جنگل ہے ایران کے جنگلوں کا سب سے خوبصورت ایگل سب سے ہے. ترین خوبصورت. ایگل ہے. واہ ان واہ. پرندے ہر ان روز پرندے حدود نہیں پرندے پارندے بھلے آقا. تین پرندے تین ہر روز پرندے ہر روز حدود 300 گرام گوشت میں خورا. گرم گوشت میخورد. ہاں یہ پرندہ روزانہ یہ تقریباً پرندے ہر روز تقریباً 300 گرام گوشت کھاتے کھاتا ہے. ابھی 250 ہیں. گرام ودر گوشت بنا کے مکان دے دیں تو عرصی دائرہ سے کھایا نہیں جائے گا. لیکن یہ دیکھیے پرندہ نہ روزانہ تقریباً 300 گرام گوشت کھاتا ہے. بھلے ودر مکان ہے کم درخت جنگل یا کوہ ہے زندگی میں یا کنند. کوہا. اور بھلے یہ کوہا جنگل کے کم درختوں والی جگہوں پر یا پہاڑوں میں رہتا یا ہے. پہاڑوں میں یا تو رہتا ہے. پہاڑوں میں یا درخت جہاں پہ کم درخت ہوتے ہیں وہاں رہتا ہے. فرمائی در ازینجا کنار شما جنگل بھی ہے یہ شمال ایران ازینجا دریا شما بھی فرمائی سیما. ازینجا خوشبو زہرا شما بھی فرمائی. سارے لیفٹ ہو گئے. بتائیے بھلے بھلے آقا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. در کنارے جنگل حائے در کنارے جنگل. جلدی سے پڑھیں ٹائم بہت ہو گیا. بھلے در آقا. کنارے در جنگل ہے کنارے شمالی جنگل ایران. حائے شمال ایران
اس جنگل کے کونے میں جنگل ہے شمال ایران، ایران کے نارتھ کے جنگلوں کے نزدیک، ایران کے نارتھ کے جنگلوں کے نزدیک دریاہائے چھ مازندران خضر بزرگ ترین در کنارے جنگل ہے شمال ایران، ایران کے نارتھ کے جنگلوں کے نزدیک دریاچے مازندران، دریاچے مازندران لیک یعنی جسے خضر بھی بولتے ہیں، دریائے خضر یعنی خضر لیک بزرگ ترین دریاچے جہان قرار دادا، دنیا کی سب سے بڑی لیک موجود ہے، کیا نام ہے اس کا؟ کیسپین سی۔ بھلے آقا کہتے این دریاچے حدود بفرمائیدگی کتنی لمبی ہے؟ حدود 737,000 کلومیٹر، تقریباً 7,37,000 کلومیٹر ہے، بتائیے وہ بیچ ترین عمقیان اور سب سے زیادہ گہرائی اس کی حدود 98 میٹر، تقریباً 980 میٹر گہرا، سب سے زیادہ گہرائی۔ 980 میٹر ہے۔ اب 3 میٹر کا تو اونچائی کا کمرہ ہوتا ہے، 3 میٹر اونچائی کا تو کمرہ ہوتا ہے ایک، تو اب 980 میٹر لگائی کتنا گہرا ہے۔ مردم ایران در تابستان و روزهای تعطیل برای دیدن ایرانی لوگ گرمیوں میں اور ایرانی چھٹیوں کے دنوں لوگ میں ٹھنڈ میں اور چھٹیوں میں برای دیدن جنگل های زیبای شمال جنگل دیکھنے کے لیے نارتھ کے خوبصورت جنگل دیکھنے کے لیے و دریاچے مازندران سٹی ہے، دریاچے سٹی بھی ہے مازندران۔ آپ نے سنا ہوگا فلا آیت اللہ مازندرانی۔ بھلے آقا ایران کے لوگ گرمیوں میں اور چھٹیوں کے دنوں میں جی شمال کے نارتھ کے خوبصورت جنگل دیکھنے کے لیے اور مازندران دیکھنے کے لیے بے انجا مسافرت میکنن، وہاں سے سفر کرتے ہیں۔ بالکل ہی ننگا پنگا نعرہ ہے کیا؟ بھلے ہم بھی یہاں پہ گئے تھے، نہا کے آئے تھے، بھلے 4-5 دن رہ کے آئے تھے، بہت خوبصورت جگہ ہے، متوجہ شدید دوستان، وقت تمام شد۔ دیر شده دوستان، وصلی اللہ علیہ دوستان، فردا کتاب کار انشاءاللہ و حتما درس مطالعه کنید و عدد و نشانه ریاضی، وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ انشاءاللہ دوستان موفق و معید باشید، مراقب خودتان باشید، خدا نگهدار شما، انشاءاللہ شما ہم چنین آقا اس میں 1.5 لیٹر سے زیادہ آتا خدا ہے، حافظ۔ میں سب ختم کریں گے۔